به کانال کتابخانه ما خوش آمدید. جایی که بهترین کتاب‌ها را بررسی می‌کنیم تا از اونها برای بهبود زندگی و رسیدن به موفقیت الهام بگیریم. امروز به سراغ یکی از پرفروش‌ترین و تاثیرگذارترین کتاب‌ها در زمینه مالی و موفقیت شخصی نوشته رابرت کیوساکی به نام پدر پولدار پدر بی پول می رویم. این کتاب که بیش از 32 میلیون نسخه در سراسر جهان فروخته شده و به بیش از 25 زبان ترجمه شده، به میلیون ها نفر کمک کرده تا ذهنیت مالی خود را عوض کنند و به سمت آزادی مالی حرکت کنند. پدر پولدار پدر بی پول تنها درباره پول نیست، بلکه درباره سواد مالی، توانایی مدیریت پول، ساخت دارایی و فرار از چرخه بیپایان بدهی است. در این ویدیو با هم 20 درس کلیدی از این کتاب رو بررسی می‌کنیم که هر کدام میتونن یک گام مؤثر به سوی بهبود زندگی مالی شما باشن. آماده اید؟ بیاید شروع کنیم. وقتی صحبت از پول و موفقیت مالی میشه، خیلی از ما فکر میکنیم داشتن یک خانه یا ماشین لوکس نشانه ثروتمندی است. اما آیا این واقعا حقیقت داره؟ رابرت کیوساکی نویسنده کتاب پدر پولدار پدر بی پول در اولین درسش یک اصل اساسی رو به ما یاد میده و اون تفاوت بین دارایی و بدهی هستش. این اصل ساده اما عمیق تمام تصمیمات مالی ما را شکل میده. پدر پولدار به رابرت میگه دارایی چیزی هست که پول وارد جیبت میکنه و بدهی چیزی هست که پول رو از جیبت بیرون میکشه. برای مثال، خیلی ها خونه ای رو که در اون زندگی میکنن یه دارایی میدونن. اما اگه این خانه وام داره، هزینه نگهداری داره و هیچ درآمدی برای شما ایجاد نمیکنه، پس در واقع بدهی هست. از طرف دیگه، اگه خانه اجاره میدید و این اجاره هر ماه برای شما درآمد ایجاد میکنه، این خونه یه دارایی هستش. حالا تصور کنید اگه تمام خریدهای ما بر اساس همین منطق بود. یعنی به جای خرید چیزهایی که فقط پول خرج میکنن، دارایی‌هایی بخریم که برای ما پول میسازن. مثل خرید سهام، ملک اجاره‌ای یا حتی شروع یک کسب و کار کوچک. این درس به ما میگه که اگر به دنبال ثروت واقعی هستید، باید عادات مالی خود رو تغییر بدید. هر ریالی که خرج میکنید میتونه شما رو به ثروت نزدیکتر کنه یا از اون دورتر. پس قبل از هر خرید از خودتون بپرسید آیا این برای من پول میسازه یا فقط هزینه داره؟ این اولین قدم هستش و شاید مهمترین قدم برای تغییر زندگی مالی شما. حالا که فهمیدیم تفاوت دارایی و بدهی چی است و چرا اینقدر اهمیت داره، ممکنه از خودتون بپرسید خب چطور میتونم دارایی بسازم؟ این سوال بسیار مهم است، اما جواب آن همیشه در کاری که انجام میدید نهفته استش. اینجاست که پدر پولدار درس دومی رو به رابرت یاد میده و اون این هست که برای یادگیری کار کن، نه فقط برای حقوق. خیلی از ما در دام حقوق ثابت میافتیم. یه شغل پیدا میکنیم، حقوقی دریافت میکنیم و تمام انرژیمون رو صرف نگه داشتن همون وضعیت میکنیم. اما پدر پولدار میگفت حقوق ثابت تو رو در همون موقعیت نگه میداره. اما یادگیری مهارت‌های جدید میتونه تو رو به سطوح بالاتر برسونه. اجازه بدید یک داستان از زندگی رابرت براتون تعریف کنم. رابرت زمانی که جوان بود یک پیشنهاد شغلی دریافت کرد که حقوق ثابتی داشت و برای یک نوجوان خیلی جذاب بود.
اما وقتی این پیشنهاد رو به پدر پولدارش میگه، اون جواب متفاوتی داد. پدر پولدار بهش گفت رابرت، به جای اینکه فقط به حقوق فکر کنی، از خودت بپرس این شغل چه چیزی به تو یاد میده. رابرت از این صحبت کمی گیج شده بود، چون تمام اطرافیانش میگفتند که شغل خوب یعنی حقوق بالا. اما پدر پولدار بهش یاد داد که هر شغلی فرصتی برای یادگیری است. بنابراین رابرت به جای قبول کردن اون شغل با حقوق بالا، کاری رو انتخاب کرد که حقوق کمتری داشت، اما در آن مهارت‌های فروش و مذاکره رو یاد می‌گرفت. چند سال بعد همین مهارت‌های فروش به اون کمک کردند که در سرمایه‌گذاری‌هاش موفق‌تر باشه و با مذاکره‌های هوشمندانه سود بیشتری به دست بیاره. اینجاست که این درس خودش رو نشون میده. اگر فقط برای حقوق کار کنید، در همان وضعیت باقی میمونید. اما اگر برای یادگیری کار کنید، مهارت‌هایی به دست میارید که شما را به سطوح بالاتری میبرند. پس دفعه بعد که به شغلتون فکر میکنید، این سوال رو از خودتون بپرسید: آیا این کار چیزی به من یاد میده که در آینده برام مفید باشه؟ اگر جواب مثبت هست، اون شغل بهترین سرمایه‌گذاری شماست. حالا که فهمیدیم چرا باید برای یادگیری کار کنیم، ممکنه از خودتون بپرسید اگر اشتباه کنم یا شکست بخورم چه؟ این سوال کاملا طبیعی هستش، چون همه ما از شکست میترسیم. اما پدر پولدار به رابرت یاد داد که شکست چیزی هست که نباید از اون فرار کنید، بلکه باید اون رو به عنوان بخشی از مسیر موفقیت بپذیرید. اینجا بود که پدر پولدار یک جمله طلایی به رابرت گفت: شکست معلم توست. و این درس سوم هستش که میتونه طرز فکر شما رو درباره موفقیت تغییر بده، و اون این هست که از شکست نترسید، ریسک کنید. وقتی یاد گرفتید که از شکست نترسید و ریسک کنید، در واقع در حال برداشتن یکی از مهمترین قدم‌ها برای پیشرفت مالی هستید. اما پدر پولدار به رابرت یاد داد که ریسک کردن به تنهایی کافی نیست. او میگفت بعد از هر ریسک باید یاد بگیری چطور پولت رو به کار بندازی. اگه همیشه برای پول کار کنی، هیچ وقت از چرخه سخت کوشی بیرون نمیای. اما اگر یاد بگیری پول برای تو کار کنه، میتونی به آزادی مالی برسی. و این درس چهارم این کتاب هستش، یعنی پول برای شما کار کنه، نه شما برای پول. بعد از اینکه فهمیدیم چطور میتونیم پول رو به جای کار برای اون به خدمت خودمون در بیاریم، یک نکته مهم پیش میاد، و اون اینه که آیا میدانید با پولتون چی کار کنید؟ پدر پولدار به رابرت گفت حتی اگر یاد بگیری که پول برای تو کار کنه، بدون سواد و دانش مالی نمیتونی اون رو مدیریت کنی. پس درس پنجم این کتاب پایه و اساس تمام موفقیت‌های مالی است و اون درک اهمیت سواد و دانش مالی هستش. وقتی سواد و دانش مالی دارید و یاد بگیرید که پول رو مدیریت کنید، ممکنه از خودتون بپرسید چگونه میتونم این دانش رو در عمل به کار بگیرم؟ پاسخ پدر پولدار به این سوال ساده بود: ذهنیت کارآفرینی داشته باش. او میگفت کارآفرینی فقط راه اندازی یک کسب و کار نیست، بلکه به این معناست که بتونی فرصت‌ها رو ببینی و از اونها استفاده کنی. و این ما رو به درس ششم میرسونه که این هستش که روی ذهنیت کارآفرینی تمرکز کنید. پدر پولدار به رابرت میگفت کارآفرینی فقط درباره داشتن یک کسب و کار بزرگ نیست،
بلکه به این معناست که چشمت رو برای دیدن فرصت‌ها باز نگه داری. رابرت و دوستش در کودکی یک ایده ساده داشتن. قوطی‌های خالی نوشیدنی رو از محله جمع‌آوری می‌کردند و می‌فروختند. آنها این کار رو بدون هیچ سرمایه شروع کردند. هر کدوم از اونها یک وظیفه‌ای داشت. یکی قوطی‌ها رو جمع می‌کرد و دیگری مشتری پیدا می‌کرد. اونها با فروش این قوطی‌ها نه تنها مقداری پول به دست آوردند، بلکه یاد گرفتند چطور با منابع محدود یک جریان درآمد ایجاد کنند. این درس نشون میده که ذهنیت کارآفرینی یعنی توانایی دیدن فرصت‌ها در جاهایی که دیگران فقط مشکلات رو می‌بینند. امروز به اطراف خودتون نگاه کنید. چه فرصتی در زندگی شما وجود داره که میتونید از اون برای ساختن یک جریان درآمد استفاده کنید؟ وقتی ذهنیت کارآفرینی داشته باشید، میتونید فرصت‌ها رو پیدا کنید و از اونها درآمد بسازید. اما پدر پولدار به رابرت یاد داد که فقط درآمد داشتن کافی نیست. اون گفت اگر نتونی مالیات‌هات رو مدیریت کنی، بخش بزرگی از درآمدت رو از دست میدی. و این درس 7 کتاب هست، یعنی قوانین مالیاتی رو بشناسید و از اونها به نفع خودتون استفاده کنید، نه اینکه اجازه بدید مالیات‌ها بخش بزرگی از درآمد شما رو از بین ببرن. پدر پولدار به رابرت گفت افراد ثروتمند مالیات‌ها رو مدیریت می‌کنن، در حالی که افراد عادی فقط اونها رو پرداخت می‌کنن. او به رابرت توضیح داد که با سرمایه‌گذاری در دارایی‌هایی مثل املاک یا کسب و کار میشه بخشی از مالیات‌ها رو کاهش داد. برای مثال، اگر ملک خریداری کنید و اجاره بدید، میتونید هزینه‌هایی مثل تعمیرات یا بهره وام را به عنوان کسر مالیات ثبت کنید. این دست ساده اما کاربردی به ما نشون میده که آگاهی از قوانین مالیاتی میتونن تفاوت بزرگی در میزان ثروت شما ایجاد کنند. آیا شما امروز میدونید چطور از فرصت‌های مالیاتی به نفع خودتون استفاده کنید؟ حالا که فهمیدیم چطور میشه با مدیریت مالیات‌ها پول بیشتری نگه داریم، نکته دیگه وجود داره که پدر پولدار به رابرت یاد داد و اون کنترل هزینه‌ها هستش. اون گفت اگر نتونی تفاوت بین نیاز و خواسته رو تشخیص بدی، هرگز نمیتونی ثروتمند بشی. بنابراین بسیار مهم هستش که ما تفاوت بین نیاز و خواسته رو درک کنیم. پدر پولدار به رابرت گفت مشکل خیلی از مردم این است که پولشون رو برای خواسته‌های خرج می‌کنند که ضروری نیستند و بعد برای نیازهای واقعیشون پول کم میارن. رابرت به یاد میاره زمانی که دوستش یک تلویزیون جدید خریده بود و او هم وسوسه شد که یکی برای خودش بخره. اما پدر پولدار اون رو متوقف میکنه و میپرسه آیا این تلویزیون به تو پول میده یا فقط هزینه داره؟ بنابراین رابرت به جای خرید تلویزیون اون پول رو برای خرید سهامی سرمایه گذاری کرد که بعدها سود بیشتری براش به همراه داشت. چند سال بعد رابرت تونست با سود سهامش نه تنها تلویزیونی بهتر بلکه چیزهای بیشتری بخره. این درس به ما یاد میده که اولویت بندی نیازها و به تأخیر انداختن خواسته ها اولین قدم برای ساختن ثروت هستش. آیا شما هم آماده اید که امروز خواسته های غیر ضروریتون رو کنار بگذارید تا فردا بدون نگرانی مالی زندگی بهتری داشته باشید؟
تا اینجا درباره تمایز بین نیازها و خواسته ها صحبت کردیم و اینکه چطور میتونید با تصمیم‌های کوچک مالی آینده‌ای بهتر برای خودتون بسازید. حالا یه سوال از شما دارم. آخرین باری که خریدی کردید، آیا به این فکر کردید که اون خرید براتون دارایی میسازه یا فقط هزینه داره؟ نظرتون رو در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید. اگه از این درس ها لذت میبرید و فکر میکنید این نکات به دیگران هم کمک میکنه، لطفاً این ویدیو رو با دوستانتون به اشتراک بگذارید، دکمه لایک رو بزنید و کانال ما رو دنبال کنید تا بتونیم با هم نکات بیشتری از بهترین کتاب ها یاد بگیریم. حالا بیایید به درس بعدی بریم، جایی که پدر پولدار به رابرت یاد میده چطور در وجود مشکلات فرصت ها رو پیدا کنه. پدر پولدار همیشه به رابرت میگفت در هر چالشی یه فرصت نهفته است. فقط باید یاد بگیری چطور اون فرصت رو پیدا کنی. افراد عادی وقتی مشکلات رو میبینند متوقف میشند. اما افراد موفق مشکلات رو به فرصت تبدیل میکنند. در دوران رکود اقتصادی، رابرت همراه پدر پولدارش یه خانه رو میبینند که قیمتش بسیار پایین‌تر از قیمت بازار بود. رابرت معتقد بود که این خونه نیاز به تعمیرات زیاد داره و همه فکر میکنند که خریدش اشتباه است. در حالی که پدر پولدار لبخند میزنه و پاسخ میده که دقیقاً به همین دلیل این یک فرصت محسوب میشه. ما این خونه رو با قیمت کم میخریم، اون رو تعمیر میکنیم و بعداً با سود میفروشیم. اونها این کار رو انجام میدن و در کمتر از 1 سال سود قابل توجهی به دست میارن. این درس به ما میگه که به جای تمرکز روی مشکلات، راه حل‌ها و فرصت‌های پنهان موجود در اون رو ببینید. آیا شما هم آماده اید که دفعه بعد که با چالشی مواجه شدید، فرصت‌های نهفته در اون چالش رو پیدا کنید؟ نکته بعدی که پدر پولدار به رابرت یاد داد، این است که زمان ارزشمندترین دارایی شماست. او میگفت پول را میتوان دوباره به دست آورد، اما زمانی که از دست رفته هیچ وقت بر نمیگرده. ثروتمندان و فقرا هر دو در یک چیز برابرن، 24 ساعت در روز دارن، اما تفاوتشون در اینه که چطور از این زمان استفاده میکنن. رابرت به یاد میاره که در دوران جوانی وقتش رو بیهوده تلف میکرد، مثلا برای تماشای تلویزیون و گذرانی بیهوده یا دنبال کردن سرگرمی‌های کم اهمیت. یه روز پدر پولدار ازش میپرسه اگر همین امروز زمان تمام بشه چه چیزی از وقتت به دست آوردی؟ و اون یاد میگیره که هر روز حتی اگر 1 ساعت زمانی رو به یادگیری یک مهارت جدید یا برنامه ریزی برای آیندهش اختصاص بده. این درس به ما یادآوری میکنه که زمان ارزشمندترین دارایی ماست. اگر هر روز بخشی از وقتمون رو به یادگیری، برنامه ریزی یا ساختن چیزی معنادار اختصاص بدیم، نتیجه اون رو در آینده خواهیم دید. حالا من از شما میپرسم امروز چطور از وقتتون استفاده کردید؟ وقتی یاد بگیرید که زمانتون رو مدیریت کنید، متوجه میشید که نمیتونید تمام عمرتون رو صرف کار کردن کنید. پدر پولدار به رابرت میگفت اگر همیشه برای پول کار کنی، برده اون میشی. اما اگر یاد بگیری پول رو به کار بندازی، به آزادی و استقلال مالی میرسی. رابرت از همون دوران جوانی شروع به سرمایه‌گذاری‌های کوچک کرد. برای مثال اولین حقوقش رو به جای خرج کردن سهام خرید. چند سال بعد با سود سهام‌هاش تونست یک ملک کوچک بخره که اجاره اون به منبع درآمد ثابتی براش تبدیل شد. این درس به ما میگه که بخشی از درآمدتون رو همیشه برای سرمایه‌گذاری کنار بذارید. حتی اگه از کم شروع میکنید، با گذشت زمان میتونید از نتیجه اون به آزادی و استقلال مالی برسید. آیا شما از اون دست افرادی هستید که همچنان برای پول کار میکنید یا پول برای شما کار میکنه؟
نکته بعدی که از این کتاب می‌آموزیم این هستش که پولدارها به تنهایی ثروتمند نمی‌شوند. اونها یه شبکه‌ای از افراد باهوش و ماهر دور خود می‌سازند. پدر پولدار به رابرت میگفت تنها چیزی که از پول ارزشمندتر است روابطی است که می‌سازی. رابرت به یاد میاره که در دوران نوجوانی پدر پولدار اون رو به جلسات کاری و رویدادهای اجتماعی می‌برد. او در این جلسات با کارآفرینان، سرمایه‌گذاران و مشاوران مالی ملاقات می‌کرد و از هر کدام نکات جدیدی یاد می‌گرفت. یکی از این ملاقات‌ها آشنایی با یک کارگزار املاک بود که بعدها به رابرت کمک کرد تا اولین ملکش رو با قیمت عالی بخره. این درس نشون میده که ارتباطات قوی میتونن فرصت‌هایی ایجاد کنند که به تنهایی امکان پذیر نیست. امروز به روابط خود یه نگاهی بندازید. آیا افرادی که اطراف شما هستند به رشد شما کمک میکنند یا شما رو عقب نگه میدارند؟ شبکه سازی و ارتباطات قوی به شما کمک میکنند که فرصت‌های بزرگی پیدا کنید. بیشتر مردم فکر میکنند که سخت‌کوشی و پشتکار کلید موفقیت هست. اما پدر پولدار به رابرت میگفت که سخت‌کوشی اگر با استراتژی همراه نباشه تو رو فقط خسته میکنه نه موفق. رابرت یادش میاد که پدر بی پولش ساعتهای طولانی کار میکرد اما همیشه درگیر بدهی بود. او حتی یک بار میگفت که باید بتونم بیشتر کار کنم تا شاید بدهی‌هام رو زودتر پرداخت کنم. اما پدر پولدار روش متفاوتی داشت. اون به جای بیشتر کار کردن پول و زمانش رو به کار میگرفت. برای مثال وقتی نیاز به درآمد بیشتری داشت به جای اضافه کاری در املاک سرمایه گذاری میکرد و به دنبال دارایی هایی بود که بتونه براش درآمد غیر فعال ایجاد کنه. این درس به ما میگه که موفقیت مالی فقط نتیجه سخت‌کوشی نیست، بلکه نتیجه تصمیم‌های درست و هوشمندانه ماست. امروز به کارهایی که انجام میدید نگاه کنید. آیا اونها شما رو به سمت هدفهای مالیتون میبرند یا فقط شما رو مشغول نگه میدارن؟ حالا که فهمیدیم سخت‌کوشی بدون استراتژی نمیتونه به موفقیت واقعی منجر بشه، خوب هست که نکته دیگری رو هم از این کتاب بیاموزیم. و آن این هستش که در تصمیمات مالی باید از منطق استفاده کرد، نه احساسات. خیلی از افراد بر اساس ترس یا هیجان سرمایه گذاری می کنند و همین باعث اشتباهات مالی بزرگ میشه. رابرت در اولین سرمایه گذاری خودش ملکی خرید که ظاهر جذابی داشت اما سودآور نبود. اون فقط به این فکر کرده بود که چقدر سریع میتونه این ملک رو بخره بدون اینکه داده ها و اعداد و اطلاعات مربوط به اون ملک رو بررسی کنه. نتیجه این که ضرر بزرگی کرد. پدر پولدار به اون یاد داد که هرگز نباید تصمیمات مالی رو بدون تحلیل دقیق اعداد و اطلاعات مربوط به اون بگیره. در سرمایه‌گذاری بعدی رابرت یاد گرفت که داده ها رو بررسی کنه، میزان بازگشت سرمایه رو محاسبه کنه و بعد تصمیم بگیره. این بار سرمایه‌گذاریش موفق بود و سودآوری خوبی داشت. بنابراین برای موفقیت مالی باید احساسات رو کنار بذاریم و به داده ها و اطلاعات تکیه کنیم. آیا شما هم قبل از هر تصمیم مالی اعداد و واقعیت ها رو بررسی می کنید؟ وقتی یاد گرفتید که احساسات رو از تصمیمات مالی خود حذف کنید و با منطق سرمایه گذاری کنید، مرحله بعدی این هستش که بفهمید همه بدهی ها بد نیستند. پدر پولدار به رابرت می گفت بدهی خوب میتونه تو رو ثروتمند کنه، اما بدهی بد فقط هزینه ساست. رابرت به یاد می آورد که یکی از دوستانش وامی بزرگ برای خرید یک ماشین لوکس گرفت.
اون از این ماشین استفاده کرد، اما هر ماه با قسط سنگینی روبرو بود که درآمدش رو میبلید. در مقابل پدر پولدار به رابرت یاد داد که چگونه از وام برای خرید یک ملک اجاره‌ای استفاده کنه. اجاره این ملک نه تنها هزینه وام رو پوشش میداد، بلکه یک درآمد اضافی برای رابرت ایجاد میکرد که میتونست از اون بدهیاش رو بده و یه سرمایه‌ای بشه که براش پول تولید کنه. این درس به ما میگه که بدهی خوب ابزاری برای ساخت ثروت هست، اما بدهی بد باری است که شما رو عقب نگه میداره. امروز به بدهی‌های خودتون فکر کنید. آیا اونها شما رو به سمت موفقیت میبرن یا از اون دور میکنن؟ نکته کلیدی بعدی این هستش که موفقیت مالی هرگز یک تلاش فردی نیست. یادگیری چگونگی کار کردن با افراد و ساختن تیم‌های قوی برای موفقیت یک امر ضروری است. پدر پولدار همیشه میگفت موفقیت یک نفر غیر ممکن است. باید یاد بگیری چطور از مهارت‌های دیگران برای ساختن آینده‌ات استفاده کنی. رابرت به یاد می آورد که در اولین پروژه خود همه چیز را خودش انجام داد. از پیدا کردن ملک تا مدیریت تعمیرات. اما به زودی متوجه شد که این کار باعث خستگی و اشتباهات زیادی میشه. پدر پولدار به اون توصیه میکنه که یه تیم کوچک اما قوی درست کنه. اون میگفت یک مشاور املاک خوب، یک حسابدار حرفه‌ای، یک وکیل متخصص میتونن بیشتر از اون چه که تصور میکنی به تو کمک کنن. رابرت این توصیه رو جدی گرفت. تیمی از افراد با تجربه رو دور خودش جمع کرد و همین کار باعث شد پروژه‌های بعدی موفق‌تر و آسان‌تر انجام بشه. این درس به ما یاد میده که کار کردن با افراد ماهر شما رو سریع‌تر به اهداف مالیتون میرسونن. آیا شما تیمی دارید که در مسیر موفقیت از اونها کمک بگیرید؟ حالا که یاد گرفتید چطور تیمی از افراد ماهر بسازید و با اونها همکاری کنید، نکته دیگه ای از پدر پولدار اهمیت پیدا میکنه. او به رابرت میگفت بدون هدف هیچ مسیری وجود نداره. اگر نمیدونی کجا میری، هیچ برنامه‌ای نمیتونه تو رو به مقصد برسونه. اون میگفت هر ثروتی از یک هدف شروع میشه. اگه ندونی دقیقاً چی میخوای، پولت رو بی هدف خرج خواهی کرد. رابرت به یاد میاره که در اوایل جوانی درآمد خوبی به دست آورده بود، اما پولش به سرعت تمام شد. پدر پولدار ازش پرسید هدفت از این پول چی هست؟ و اون متوجه شد که هیچ هدف مشخصی نداره. بنابراین با کمک پدر پولدار یک هدف مالی برای خودش تعیین کرد که خرید یک ملک اجاره‌ای در طی 2 سال آینده بود. اون درآمدش رو اولویت بندی کرد، بخشی رو پس‌انداز و بخشی رو سرمایه گذاری کرد. با داشتن یک هدف واضح تونست در زمان تعیین شده به هدفش برسه و اولین ملکش رو بخره. این درس به ما نشون میده که تعیین اهداف مالی نقشه‌ای برای رسیدن به موفقیت هستش. آیا شما امروز یک هدف مالی مشخص دارید که برای رسیدن به اون تلاش کنید؟ وقتی هدف مالی مشخصی داشته باشید، تمام تصمیمات شما جهت پیدا می‌کنن. اما این برای رسیدن به اهداف کافی نیست و باید به یک چیزی حتی مهمتر توجه کنیم و اون عادتهای مالی هستش. اهداف مقصد هستند، اما عادتها همون چیزی هستند که ما رو به مقصد میرسونن. پس درس 18 که از این کتاب یاد میگیریم این هستش که ثروت یک شبه ساخته نمیشه
بلکه نتیجه عادتهای روزانه ماست. رابرت به یاد میاره که در دوران نوجوانی هر ماه حقوقش رو کاملا خرج میکرد و همیشه در پایان ماه هیچ پولی براش نمیموند. یک روز پدر پولدار بهش میگه هر وقت پولی به دست آوردی اول به خودت بده. رابرت گیج میشه و میپرسه یعنی چی اول به خودم پول بدم؟ پدر پولدار براش توضیح میده که منظورش پس‌انداز کردن بخشی از درآمد هستش. او از رابرت میخواد که هر ماه حداقل 10% از درآمدش رو کنار بگذاره و هیچ وقت به اون دست نزنه. این عادت ساده پایه و اساس سرمایه‌گذاری‌های بعدی رابرت شد. این درس به ما میگه که عادت‌های کوچک امروز ثروت بزرگ فردا رو میسازن. آیا شما هم عادت مالی دارید که به رشد ثروتتون کمک کنه؟ اگر نه، همین امروز شروع کنید. حتی با 1% کوچک از درآمدتون. وقتی عادتهای مالی درستی داشته باشید، مسیر شما برای رسیدن به موفقیت مالی هموارتر میشه. اما پدر پولدار یک توصیه دیگه هم داره و اون اینه که برای موفقیت پایدار لازم هست که دانش مالیتون رو به دیگران هم آموزش بدید. پدر پولدار میگفت یادگیری زمانی عمیق‌تر میشه که اون رو با دیگران به اشتراک بگذاری. رابرت به یاد می آورد که وقتی اولین درس‌های مالی رو از پدر پولدار یاد گرفت، اونها رو به دوستش آموزش داد. اون با دوستش درباره تفاوت دارایی و بدهی صحبت کرد و ایده‌های پدر پولدار درباره ساختن دارایی رو توضیح داد. در خلال همین گفتگوها خودش متوجه شد که چقدر این مفاهیم رو بهتر درک کرده. چند سال بعد همین دوست او به یک شریک تجاری موفق اون تبدیل شد و اونها با یکدیگه تونستن چندین پروژه سرمایه‌گذاری رو انجام بدن. این درس به ما میگه که دانش زمانی ارزشمندتر میشه که اون رو به دیگران یاد بدیم. امروز از خودتون بپرسید چه چیزی میدونید که میتونید با دیگران به اشتراک بگذارید و همزمان دانش خود را تقویت کنید. افراد موفق هرگز یادگیری رو متوقف نمی کنند. حتی وقتی به موفقیت می رسند به دنبال یادگیری بیشتر هستند. پدر پولدار همیشه مشغول خواندن کتاب‌های جدید یا شرکت در سمینارهای مالی و مدیریتی بود. حتی وقتی از نظر مالی در بالاترین سطح قرار داشت، باز هم به دنبال یادگیری چیزهای جدید بود. رابرت این عادت رو از پدر پولدارش به ارث میبره و هر ماه یک کتاب درباره دانش مالی یا رشد شخصی میخوند. اون متوجه شد که هر ایده جدیدی که یاد میگیره میتونه به تصمیمات مالی بهتری منجر بشه. بنابراین موفقیت یک سفر بی‌پایان هست. اگر میخواید در هر مرحله از زندگیتون رشد کنید، باید یادگیری رو متوقف نکنید. راستی، امروز شما چه چیزی یاد گرفتید؟ فردا چه چیزی خواهید آموخت؟ این بود 20 درس کلیدی از کتاب پدر پولدار، پدر بی پول نوشته رابرت کیوساکی. کتابی که زندگی میلیون ها نفر رو تغییر داده. از فهمیدن تفاوت بین دارایی و بدهی گرفته تا ساخت عادتهای مالی درست، شبکه سازی با افراد باهوش و مهمتر از همه یادگیری مداوم. هر کدام از این درس‌ها یک قدم به سوی آزادی مالی و موفقیت شخصی است. اما این درس‌ها فقط زمانی مؤثر خواهند بود که اونها رو به عمل تبدیل کنید. از همین امروز شروع کنید.
یک هدف مالی واضح و روشن تعیین کنید، عادتهای کوچک و سازنده بسازید و از هر فرصتی برای یادگیری استفاده کنید.